سلام. امروز اومدیم سراغ یکی از شاهکارهای تاریخ سینما، فیلم چشمان کاملا بسته، آخرین ساخته استنلی کوبریک کبیر، آخرین شاهکار استنلی کوبریک کبیر. میخوایم راجع به مفهوم بزرگ این فیلم صحبت بکنیم، چیزی که شما رو میتونه تا مدت‌ها یا شاید تا آخر عمر به فکر فرو ببره. و میخوایم ببینیم که استنلی کوبریک چطور با زبان سینما داره یک همچین مفهوم انتزاعی عجیب غریبی رو به ما میفهمونه و چطور میتونیم از استنلی کوبریک یاد بگیریم، چطور فیلم ببینیم و چطور فیلم بسازیم. میخوایم بریم پلان به پلان، سکانس به سکانس توی این فیلم کنکاش کنیم. امیدوارم تا آخر ویدیو با من همراه باشید. و قبل از اینکه شروع بکنیم این نکته رو باید بهتون بگم که این فیلم پر از صحنه‌های برهنگیه و توی نقد و تحلیلش هم طبیعتاً من به سختی میتونم صحنه‌هایی رو بذارم که شامل برهنگی کامل نباشن، چون این فیلم سراسر توش صحنه‌های اینچنینی هست. پس اگر تماشاش نکردید حواستون به این نکته باشه. در انتها اینم میخوام بگم که اگر فیلم رو دیدید، که اکثر دوستانی که فیلم باز هستن حتما این فیلم رو دیدن، پیشنهاد میکنم باز بعد از تماشای این ویدیو هم دوباره فیلم رو ببینید و یک لذت وافر عجیب غریبی ببرید از کاری که استنلی کوبریک توی این فیلم کرده. بریم شروع کنیم درباره فیلم چشمان کاملا بسته حرف بزنیم. خواب، رویا، تفکر، تخیل یک بخش غیر قابل انکاری در ما آدم هاست. یک بخشی که ما نمیتونیم اون رو وصل بکنیم به جسممون. از لحاظ علمی این خواب ها، این رویا ها، این تخیل ها یک جایی توی مغز ما داره اتفاق میفته. اما از لحاظ حسی احساس میکنیم یک چیزی فراتر از جسمیت در ما وجود داره، مثل روح، که اون روح داره این اتفاقات رو تجربه میکنه. این فیلم، بذارین حرف آخر همین اول به شما بگم، این فیلم مرز باریکی بین واقعیت، خیال، خواب و تفکره. حتی اگر بخوایم دقیق بشیم بین تخیل، تفکر و خواب هم تفاوت‌هایی وجود داره که حالا توی ویدیو، در طول ویدیو درباره‌اش صحبت می‌کنیم. اما همین حرفی که آخر باید به شما بزنم رو اول میزنم، بعد میریم تا مصداق‌هاش رو ببینیم که چه اتفاق عجیبی داره توی فیلم میفته. فیلم یک مرز باریکی بین واقعیت و خیال و تفکر و خوابه. دیدید شما در طول روز موقعی که یک اتفاق خاصی میفته، یک اتفاق عمیقی میفته که شما رو دچار یک چندگانگی ذهنی میکنه، این اتفاق در طول مدت یا توی خواب به شکل‌های مختلف برای شما نمایش داده میشه. انگار ذهنتون یا روحتون درگیر اون اتفاق میشه و یک المان‌هایی که حتی شاید دقیق هم شما متوجهش نشدید توی خوابتون حضور دارن. ممکنه پررنگ شن، ممکنه جابجا شن، ممکنه عوض شن، اما اون اثرگذاری واقعیت روی خیال چیزیه که همه ما احساسش کردیم. اما این فیلم میخواد یک حرف مهمتری بزنه. اون چیه؟ همه فیلم درباره اثرگذاری خیال بر واقعیته. این که ما تو زندگیامون وقتی به یک چیزی فکر میکنیم، وقتی یک چیزی رو خواب میبینیم، وقتی که توی فکرمون داریم یک کاری رو میکنیم، آیا این فکر کردن، این خیال کردن اثری روی واقعیت زندگی ما داره یا نه؟ روی جسمیت زندگی ما داره یا نه؟ این فیلم داره راجع به این صحبت میکنه که همونطور که واقعیت، یعنی اون چیزی که ما داریم زندگی میکنیم، اون جسمیتی که داریم روی تفکر و تخیل ما اثر گذاره، تفکر و تخیل ما هم روی واقعیت ما تأثیر گذاره.
همونطور که ما وقتی توی واقعیت میبینیم یک لحظه مثلا یک نفر یک کاری کرد، ناخودآگاه ما ممکنه تا مدت‌ها درگیر اون حرکت باشه. یه وقتایی هم پیش میاد که وقتی که ما توی تخیل یا خواب یه چیزی رو میبینیم، توی رفتارمون با طرف مقابل تأثیر داره. این فیلم قرار نهایتاً ما رو به این تفکر برسونه، تأثیر واقعیت و خیال روی هم. حالا بریم پلان به پلان، سکانس به سکانس، شما رو با یک شاهکار بزرگ تاریخ سینما روبرو کنم. چشمان کاملا بسته. فیلم اینجوری شروع میشه. یک صفحه تاریک، انگار چشمتون بسته است. چشمتون رو باز میکنید، آلیس رو میبینید که داره لباسش رو در میاره و بعد دوباره چشماتون رو میبندید و مینویسه چشمان کاملا بسته. فیلم شروع میشه. بیل رو توی همون اتاقی که آلیس رو دیدیم میبینید، هر دو پشت به دوربین، با این تفاوت که بیل آماده رفتن به مهمونی شده و آلیس داشت لباساشو در می آورد. یک پلان از دو شخصیتی که قراره داستانهاشون رو بشنویم. عریانی ذهنی یک نفر رو ببینیم و پوشیدگی ذهنی و درونی یک کاراکتر دیگر. در ادامه بیل به دنبال کیف پولش می‌گرده. این پلان نمایشی از اون چیزیه که قراره ما در داستان درباره بیل ببینیم. سرگردان، جستجوگر و مستأصل، و مهمتر از همه کمکی که قراره آلیس، همسر بیل، در پیدا کردن جوابها به بیل بکنه. می‌بینید چطور در همین چند دقیقه ابتدایی ما داریم نمایشی از کلیت فیلم و محتوای فیلم رو می‌بینیم. در ادامه بیل وارد توالت میشه. توالت و آینه دو عنصر تکرار شونده توی این فیلم هستن. اما چرا؟ توالت یه جورایی نمایانگر تخلیه جسمی یک انسانه و آینه نمایش ظاهری آدم‌ها در برابر خودشون، چیزی که در فیلم بارها و بارها تکرار میشه. بیل وارد توالت میشه. آلیس اونجا نشسته و از بیل میپرسه که به نظرت امشب زیبا شدم یا نه. بیل بدون نگاه کردن به آلیس ازش تعریف میکنه. در این پلان باز بخش دیگه‌ای از کاراکترها و داستان برای مخاطب ساخته میشه. بیل شوهریه که توجه زیادی به ظاهر همسرش نداره. اون رو نمیبینه و این روی آلیس تأثیر گذاشته. اما این روحیه بیل فقط مختص به آلیس نیست. اون ابتدا نام پرستار رو به لب میاره، اما چند ثانیه بعد میبینیم که باز از آلیس میپرسه اسم پرستار بچه ما چیه؟ اما چه توجیهی کوبریک برای ساختن یک همچین کاراکتری داره؟ خب میدونیم بیل پزشکه و اونقدر با آدم‌ها و جسم آدم‌ها در ارتباطه که به نظر میرسه جسمیت آدم‌ها برای بیل از بین رفته و بدن آدم‌ها، جسم آدم‌ها یا حضور آدم‌ها برای بیل اهمیت چندانی نداره. همه آدم‌های قصه از ظاهر و زیبایی آلیس تعریف میکنن. پرستار بچه‌شون یا آقای زاگلر یا آدم‌های توی مهمونی، همه درباره زیبایی ظاهری آلیس حرف میزنن به غیر از شوهرش بیل و آلیس وارد مهمونی میشن و از اینجا نقطه عطف داستان آغاز میشه. ما قبلا گفتیم این فیلم درباره تأثیر واقعیت و خیال بر یکدیگره. حالا سوال اینجاست که توی این مهمونی چه اتفاقی میفته که تأثیر شگرفی بر واقعیت و خیال داستان داره. آلیس و بیل توی مهمونی اشرافی با هم میرقصن، حرف میزنن و کمی بعد از هم جدا میشن. آلیس با یک مرد مجارستانی جذاب آشنا میشه که حرفایی که مرد مجارستانی میزنه روی ذهن آلیس تأثیر گذاره. همزمان در حالی که آلیس داره با مرد مجارستانی میرقصه، بیل رو در حال خوشگذرونی با دو مدل دختر میبینه. از طرف دیگه بیل آلیس رو در حال رقصیدن با مرد مجارستانی میبینه. نکته اینجاست که هیچ کدوم از این دو نفر از لحاظ جسمی خیانتی به تعهد و ازدواج نمیکنه. اما آیا خیانت در خیال هم ممکنه؟ وفادار بودن یعنی چی؟ آیا این تخیل نامحدود تأثیری بر واقعیت اطراف زندگی ما داره؟ بعد از تموم شدن مهمونی به خونه میرن و شروع میکنن به معاشقه کردن. ما میبینیم که آلیس به فکر فرو رفته و به آینه نگاه میکنه. آلیس به چی فکر میکنه؟ آیا اون به معنای خیانت فکر میکنه؟ آیا داره در ذهنش به مرد مجارستانی فکر میکنه؟ یا شاید هم آلیس داره به همسرش فکر میکنه که چطور با اون دوتا مدل خیانت کرده بهش. همه آغازگر تأثیر واقعیت بر خیالهای ذهن آلیسه. انگار یه چیزی داره توی این زوج عوض میشه. فردای اون روز یک روزمره جدید آغاز میشه. ما با تدوین موازی میبینیم که آلیس توی خونه داره به خانواده و بچه رسیدگی میکنه و بیل توی مطبش داره به بدن و جسم آدم‌ها رسیدگی میکنه. تا اینکه شب میشه و بیل به خونه برمیگرده. انگار یه چیزی از شب گذشته فرق کرده. چرا کوبریک میخواد اینجای فیلم یک روزمره رو به ما نشون بده؟ چون کوبریک میدونه اگر قرار احساسی در درون انسان به وجود بیاد و باعث تغییر اون بشه، به زمان نیاز داره، به ته‌نشین شدن، و این رو به خوبی با نمایش دادن یک روزمره‌ای که آلیس
داره به اون خیال فکر میکنه به ما نشون میده. از طرف دیگه نشون میده که برای بیل هیچ تغییری رخ نداده، تا اینکه آلیس قبل از معاشقه اون شب جلوی آینه میاد، فکر میکنه و از پشت آینه ماریجوانا برمیداره تا قبل از معاشقه بکشن. اینکه ماریجوانا رو از پشت آینه برمیداره، قراره که بریم به پشت صورت کاراکتر، قراره بریم به درون کاراکتر و حالا از صورت گذر کنیم، از ماسکی که به صورتش زده در زندگی عبور کنیم و ببینیم که درون این کاراکتر قراره چه اتفاقی بیفته. Tell me something. آلیس شروع میکنه به حرف زدن با بیل. خوب به دیالوگاشون دقت کنید. آلیس اول از بیل میپرسه که با اون 2 دختری که توی مهمونی حرف میزدی چه کار کردی؟ بیل میگه من اون 2 نفر رو نمیشناختم و بعد هم اتفاقی بین ما نیفتاد. بیل از آلیس میپرسه اون مرد مجارستانی که با تو میرقصید کی بود و چی میخواست؟ آلیس میگه نمیشناختمش و فقط با هم رقصیدیم. آلیس از بیل میپرسه چه احساسی به رقصیدن من با مرد مجارستانی داشتی؟ بیل میگه احساس خاصی نداشتم. آلیس متعجب میشه، میگه چطور به رفتار اون مرد مجارستانی هیچ احساسی نداشتی؟ بیل میگه تو زن زیبایی هستی و من میدونم که مردها معمولا نسبت به زنها و دخترهای زیبا چه رفتاری دارن. آلیس متعجب تر میشه، میگه اگر چنین حقی رو به مرد مجارستانی میدی که به سمت من بیاد با من برقصه و با من ارتباط داشته باشه، پس حتما به خودت هم چنین حقی میدی نسبت به دخترهای زیبایی دیگه این حرکت رو انجام بدی. بیل میگه نه من اینطوری نیستم. میگه که چطور شما مردها به خودتون حق میدید که به واسطه زیبایی، به واسطه شهوتی که به یک زن دارید به اون نزدیک بشید، اما در خیالتون زنها هرگز نمیتونن چنین رفتاری داشته باشن یا در مقابل چنین رفتاری عکس العمل غیر متعارفی داشته باشن. مثلا وقتی که تو توی مطبت به زنها نزدیک میشی، چطور ممکنه زنها به رابطه با تو فکر نکنن و تو به رابطه با اونها؟ بیل میگه که من هیچ وقت به زنها توی مطب اینطوری نگاه نمیکنم. آلیس میگه ولی تو نمیدونی که آیا زنها به تو اینطوری فکر میکنن یا نه. و اینجا آلیس پرده از یک راز بزرگ برمی‌داره. میگه که چند وقت پیش وقتی با هم در سفر بودن، در حالی که در اوج عشق و محبتی که بینشون بوده غرق بوده، مرد خلبانی رو میبینه و در ذهنش رابطه شهوانی با مرد خلبان برقرار میکنه. این راز انگار همه چارچوب‌های ذهنی بیل رو از بین میبره. انگار دنیای بیل به هم میریزه. باور یک همچین داستانی برای بیل مشکله. همون موقع تلفن زنگ میزنه و میگه یکی از بیماران بیل مرده. بیل در حالی که تمام فکر و ذهنش صحبت‌ها و تصور همسرش با مرد خلبانه، به سمت خونه مردی که مرده میره و اونجا دختر مردی که مرده در اتاقی که جسد پدرش هست به بیل ابراز علاقه میکنه. این ابراز علاقه زن در حالی که همسر داره باعث میشه که بیل باور بکنه که اون چیزی که تا الان فکر میکرد وجود نداره. باعث میشه همه باورهای بیل به هم بریزه و از این لحظه به بعد سخته که بگیم کجای فیلم واقعیته، کجا خوابه، کجا خیاله. بیل که همه چیز رو جسمیت انسان ها میدونست، همه چیز رو بدن آدم ها میدونست و پزشکی بود که احساس میکرد تمام دردهای انسانی در بدن و جسم آدم ها قرار داره و قابل درمانه، حالا با مقوله جدیدی به نام خیال، روح، ذهن آشنا میشه. حالا میفهمه که همه چیز رو از یک آدم نمیدونه. آدم یک صورت داره و یک درون. و اون چیزی که تا امروز بیل به عنوان یک پزشک براش اهمیت داشت صورت آدم ها بود. فکر میکرد همه چیز در صورت آدم ها پیداست، اما درون آدم ها چیز دیگری است. فاصله تخیل و واقعیت اونقدر باریکه توی این فیلم که از این لحظه به بعد پیدا کردن واقعیت توی فیلم تقریبا کار غیر ممکنی میشه. بیل در خیابان راه میره، به تصورات همسرش و به چارچوب‌های به هم ریخته ذهن خودش فکر میکنه. در خیابان زن و مردی رو میبینه در حال معاشقه. مغازه‌های اطراف لباس‌های زیر میفروشن. دسته از اراذل اوباش که حرف‌های جنسی زیادی میزنن به بیل حمله میکنن. اینها همون تفکرات عجیب و غریبی هستند که در این لحظه به ذهن بیل حمله میکنن. بیل در دنیای بین واقعیت و خیال قدم میزنه و دختر روسبی به اون نزدیک میشه و از او دعوت میکنه تا به خونشون بیاد. بیل همراه دختر روسبی به خونه وارد میشه. اما قبل از اینکه اتفاقی بیفته آلیس بهش زنگ میزنه و بیل اونجا رو ترک میکنه. جلوتر متوجه میشیم که دختر روسبی HIV داشته و آلیس اینجا جون بیل رو نجات داده. اما فقط اینجا نیست که آلیس جون بیل رو نجات میده. آیا واقعا این اتفاق در واقعیت افتاده یا فقط در خیال بیله؟ آیا بیل احساس میکنه وقتی آلیس چنین فانتزیایی داشته به او خیانت کرده و حالا نوبت بیله تا به آلیس خیانت بکنه یا نه؟ در همین دنیای خیالی و فانتزی خودش به سراغ دوستی میره که در مهمانی پیانو میزد. دوست از یک مهمانی عجیب و غریب صحبت میکنه و اسم رمز ورود به اون رو فیدیلیو مینویسه. فیدیلیو در لغت به نام وفاداریه و نام تنها اپرایی نوشته شده توسط بتوونه. اپرایی که توی داستان اون یک زن قهرمان جان همسرش رو نجات میده.
بیاید برگردیم به مهمونی اول، جایی که بیل با 2 دختر مدل حرف میزد. یکی از اون 2 مدل گفت باید برسیم به جایی که رنگین کمان تموم میشه. رنگین کمان از دهه 90 نمادی از جنبش همجنسگرایان بود یا دفاع از جنبش دگرباشان جنسی. با این تفاسیر به نظر میرسه منظور از تموم شدن رنگین کمان ورود یک مرد به رابطه جنسی اون 2 دختر بود. در ادامه هم میبینیم که بیل برای خریدن لباس و ماسک برای ورود به اون مهمونی عجیب به مغازه رنگین کمان میره و در مغازه رنگین کمان همون ترکیبی که با 2 دختر در مهمانی اول داشت رو به صورت تقارن جنسی میبینیم. یعنی این بار رابطه 2 مرد با 1 دختر. نکته جالبی که در مغازه رنگین کمان اتفاق میفته ترکیب قومیت‌ها و ملیت‌های مختلفه. صاحب مغازه لهجه غیر آمریکایی داره و 2 مرد از نژاد غیر از آمریکا هستن، اما دختر مرد مغازه‌دار به نظر آمریکایی میاد. این تصویر نشون میده که مسئله جنسی فراتر از ملیت، تاریخ و قومیته. به عجیب ترین قسمت فیلم میرسیم. خب یه لحظه صبر کنیم. گفتیم بیل دچار تشویش ذهنی شد و اتفاقاتی که داریم میبینیم تصورات ذهنی بیل هستن. بیل به چی فکر میکنه؟ به خیانت، وفاداری، عشق، شهوت و ازدواج. پس این مهمونی باید بخشی از این سوالات ذهنی باشه، بخشی از این سفر ذهنی باشه. ساختمان این مهمونی مربوط میشه به دوران رنسانس، همون دورانی که مرد مجارستانی در ابتدای فیلم دربارش با آلیس حرف زده بود. دورانی که جهان دچار یک سری انقلابات علمی و فرهنگی بزرگ شد و مسیرش تغییرات زیادی کرد. پس حضور بیل توی مهمونی به نوعی به بازگشت به سنت ازدواج، روابط و مفاهیمی مثل وفاداری و خیانت و ازدواج در طول تاریخ مربوط میشه. اسم رمز ورود چی بود؟ وفاداری. قانون اصلی چیه؟ هر کسی که وارد این مهمونی میشه به سختی میتونه خارج شه. رمز موندگاری چی بود؟ صداقت. اینا نشونی از ازدواجن. مراسم ربانی و مذهبی شبیه به مراسم ازدواجه و گذر بیل از بین آدم‌ها و تماشای روابط جنسی طعنه‌ای به روابط انسانی پیش از جهان مدرن داره. روابط جنسی که نه ارتباط و احساسی تون دیده میشه و نه حتی میل و شهوتی. صرفاً یک رابطه حیوانی بی تعهد و بی احساس نشون داده میشه. چرا به صورتاشون ماسک زدن؟ آدما اگه به فکر آبرو و منفعت و ظاهر خودشون نباشن هر کاری میکنن. در حقیقت این حفظ ظاهر آدماست که دست و پای اونها رو برای اعمال شیطانی درونشون بسته. این مهمانی از جهاتی بسیار شبیه به همون مهمانی ابتدای فیلمه. پیانیست همون پیانیسته. بیل در اونجا فقط پیانیست و زاگلر رو میشناخت و در اینجا هم همین 2 نفر حضور دارن. رقص‌ها، روابط جنسی به ظاهر متمدنانه ولی به شدت حیوانی. در مهمانی اول دختری در اتاق زاگلر در طبقه بالا بیل رو از خیانت نجات میده. اینجا هم همون دختر در طبقه بالا خودش رو فدای بیل میکنه. اجازه بدید برای طولانی تر نشدن این ویدیو به جای تفسیر صحنه به صحنه درباره مفهوم مهم بعدی این فیلم حرف بزنم. المان‌ها، زنان و مردان در این فیلم به طور مشخصی در حال تکرار هستند. تصویر تابلویی که روی دیواره با دختری که روی مبل خوابیده، شباهت صحنه توالت اولیه به صحنه‌ای که دختر و زیگلر حضور دارن. شباهت ظاهری همه زنان که به نوعی به مسئله جنسی مربوط میشن با موهای بلوند و صورتهای زیبا. به طور مشخص شباهت 2 دختر داخل مهمانی با 2 دختر روسبی ساکن در یک خانه و همچنین مردها شباهت ظاهری شوهر دختری که پدرش را از دست داده بود و در فکر خیانت بود با خود بیل که احساس میکرد همسرش در حال خیانت به اونه. مفاهیم مشخصی هم دارن که همه مفاهیم زیر مجموعه این مفهوم قرار داره که چطور در یک جامعه مرد سالار قهرمانان اصلی زنها هستند. به این تصویر نگاه کنید. پشت سر هر 2 زن یک عروسک ببره، در حالی که دختر بیل و آلیس به یک عروسک باربی اشاره داره. عروسک باربی نماد نگاه جنسیتی به زنانه، اما کوبریک عروسک واقعی زنان رو ببر نشون میده. بارها و بارها زنان به عنوان قهرمان داستان جان بیل رو از خطرات مختلف آگاهانه یا غیر آگاهانه نجات میدن. اگر دقت کنین مردانی که محافظان درها هستن اکثرا دچار طاسی هستند. در مغازه رنگین کمان هم مرد فروشنده از ریزش مو حرف میزنه. این نشونی از ضعف درونی و شکست پذیر مردان در برابر ظاهر قدرتمند و ریاست طلب اونهاست. تمام اتفاقات فیلم در دوران کریسمس اتفاق میفته، در دورانی که قرار سال نو بشه و به تعبیری ذهنیت جهان نسبت به موضوع ازدواج، وفاداری، عشق و خیانت تغییر کنه. در واقع ذهنیت یک زوج که قابل بسط به ذهنیت یک جهانه. دنیایی که زن و مرد پیش از اون که خیالات و ذهنیتشون تبدیل به هیوله‌های درونی بشه در موردش حرف میزنن
و یاد میگیرن مهمتر از برهنگی ظاهر در برابر هم، برهنگی درونی و روحیه. وارد شدن به عصر جدیدی که البته خودآگاه و ناخودآگاه کوبریک از نقش قهرمانانه زنان در این رشد صحبت میکنه. بیل برمیگرده به خونه. در واقع روح بیل برمیگرده به خونه و همسرش رو خوابیده در کنار صورتک خودش یا همون جسم خودش میبینه. این سفر روحانی بیل تموم میشه و در آغوش همسرش به اون چیزی که بر اون گذشته اعتراف میکنه. یک پلان طولانی از سکوت، بغض و گریه که پایان رنج روحی این زوج از اتفاقات بظاهر بی اهمیت یک مهمانی شبانه بود که دیدیم چقدر هم پر اهمیت بودند. مرسی که سینماچی رو دنبال میکنید. واقعا ممنونم از محبت‌هایی که شما به من دارید و این محبت‌ها مسئولیت من رو بیشتر میکنه. مسئولیت بیشتر هم باعث میشه من بیشتر یاد بگیرم و بهتر کار بکنم. امیدوارم که این ویدیو رو دوست داشته باشید و فیلم چشمان کاملا بسته بتونه اثر مثبتی توی زندگی شما داشته باشه. فعلا خدا نگهدار.